کارتون یه دستگاه خیلی خفنه که مطمئنم وقتی که همه شما سنتون یه ذره پایین‌تر بوده این دستگاه رو توی یکی از فیلم‌ها یا چه می‌دونم سریال‌های تلویزیونی دیدید. خود منم از این دستگاه زیاد دیده بودم و همیشه دوست داشتم یه دونه از اینا داشته باشم و بتونم تستش کنم. حالا بریم برای آنباکسینگش. اول از همه اینو من دقیقاً از آمازون سفارش دادم ولی کارتونش وقتی که آوردن یه ذره کارتونش صدمه دیده بوده. ولی خب حالا بریم ما آنباکسینگش بکنیم. آنباکسینگ به سبک مهران. و بله ببینم چیزی دیگه توش هست. نه چیزی دیگه توش نیست. این دقیقاً همون دستگاهیه که ما امروز قراره با هم تستش کنیم. اسم این دستگاه فوکیبورایه و بچه‌ها دستگاه فوکیبورای از همین لوله هاست که باش سوزن پرت میکنن توی ژاپن اختراع شده. سیستم این دستگاه اینجوریه که شما یه سوزن دقیقاً وارد این منطقه میکنید. البته سوزنش باید تهش از اینجور چیزام داشته باشه و وقتی که شما فوت میکنید اون سوزنه با سرعت نمیدونم خدا تا میخوره به اون جسمی که اون روبرو هست. و قبلا میومدن سر این سوزنه رو سمی میکردن، مثلا باش میزدن به یه حیوونه چند متر میرفته بعد میمرده یا باش شخصیت رو ترور میکردن. حتی توی ژاپن المپیک فوکیبورای داریم، یعنی شما میتونید برید اونجا توی مسابقات شرکت کنید و چه می‌دونم نشونه بگیرید. امروز این ویدیو قراره که ما این دستگاه رو تست کنیم. اول اصلا ببینیم که چجوری میشه باش نشونه گرفت، آیا سخت یا آسونه و ببینیم که قدرتش چقدره. پس اصلا با ما هم باشید. آقا سیستم تیر یا همون سوزن این دستگاه اینجوریه که شما یه دونه سوزن اینجوری دارید که واقعا خیلی تیزه و بعد اینو میذارید اینجوری روی سرش، روی این سر سوزن و این میشه تیر این دستگاه. حتی این دستگاهمون جا تیری هم داره. مثلا اینجا خیلی قشنگ میتونید تیرا رو بذارید که خیلی سریع در بیاد، بذارید توش شلیک کنید و خودتون ببینید. آقا من این تیر رو اینجا وارد میکنم. الان این دستگاه آماده است. الان اگه من فوت بکنم این سوزنی که این داخل است با سرعت به سمت جلو پرتاب میشه. ولی اول از همه ما اینو میدیم با آرمان اینو بذار روی چشمت. تو خودت میدونی بار اول جوشکاری آجی از جوشکاری خیلی بدتره. ببین این سوزن اگه چه میدونم به بدنتون بخوره میشه درش بری، ولی اگه به چشم بخوره اصلا چشمو اصلا نمیشه. بعد چشو دراریم. این از نشونمونه. ببین من گوپرو هم دقیقاً همینجا میذارم. بعد امیدوارم به گوپرو نزنم. ببین اولین تیراندازی من 1 2 نشد. What the fuck؟ فکر کنم سیستمش میگی چجوریه؟ نه سیستمش درسته. فکر کنم کلا بعد بیشتر رو داخل لپ دهنت جا بده. بعد یه ذره بعد بیشتر فشار بدم. فکر کن نمیخوای بزنی. آره بذار من یه تلاشی کنم. یه ذره بعد بیشتر فشار بدم. وای حاجی چه خفن، قشنگ تا اینجا رفت داخل ولی دیدی اصلا صدا نمیداد. یه تیر دیگه رو بردارم. فکر کنم این یکی اولاش توی پرتاب یه ذره گیر میکرد. آقا تیر رو بعد اینجا گذاشت، یه ذره بعد فشارش داد و اگه فوت کنم راحت شلیک می‌کنه. حالا بریم برای شلیک دوممون. فکر کنم بیشتر راه فشار دادم. الان اوکی. این سری رو ببین آرمان، سوزن از نصف بیشتر رفت داخل. قدرتش خیلی زیاده بچه‌ها. مثلا اگه من اینو بزنم به یک انسان باور کنید این سوزن تا اینجا فرو میره. حالا کشنده نیست ولی اگه سمی باشه اصلا طرف 100% سرویس میشه دیگه. ما تو الان فهمیدیم که این سلاح سوزنش از نصف بیشتر تونست بره داخل این سیبل ما و الان بریم دقیقاً این سلاح رو روی دونه هندونه تست کنیم ببینیم که تا کجای اون سوزن تو این هندونه فرو میره. کلی گشتیم ما تو زمستون هندونه پیدا کردیم. نمیدونم از چه کشوری میاد. فکر کنم از آفریقا اومده. ببین آرمان به نظرت تا کجای این سوزن میره تو هندونه؟ تو تقریبا تهش. من میگم از نصف کمتر چون پوست هندونه خیلی سفته. وای آرمان نفهمیدی چی شد. وایسا فکر کنم بتونم حدس بزنم. این از سر اون سوزنش خودش رفته داخل هندونه گیر کرد فکر کنم، چون آبش هم داریم میشه که نگاه. راست میگی. آقا باورم نمیشه. یعنی سوزن رفت داخل هندونه خب بعد توش گیر کرد بعد اونو با خودش ببره تو افتاد بیرون. باورم نمیشه در این حد قدرت داشته باشه. بریم 1 2 ببین آرمان هولی شت اصلا من نمیدونم چی بگم. ببین این سری سوزن که رفت داخل هیچ، حتی این سر سفیدم رفت داخل. یعنی در این حد قدرت داره. ببین من اگه بخوام با انگشتم برم داخل این هندونه نمیتونم، خیلی سخته. ولی خب این سوزن که رفت داخل هیچ، حتی این سر مشکی هم ببین تا کجا رفته داخل. بذار درش بیارم نگاه کن. تا اینجاش رفته بود داخل. بعد یه نکته هم بهتون بگم، از این سلاح‌ها شما میتونید حتی سایز 30 سانتش هم بگیرید، ولی خب اوریجینالشون که ژاپنی هست تقریبا 50 سانته. اوکی آقا بریم یه بار دیگه رو هندونه تست کنیم، ولی این سری میخوام فاصله‌مو خیلی زیاد کنم. تقریبا میشه گفت 10 متر فاصله دارم الان. هر وقت آماده بودی بگو به من. خب البته فکر کنم فقط خودم باید آماده باشم. زدم.
یس حاجی چه نشونه گیری. یه ذره زدم بالا ولی خب بازم همون نتیجه‌ای که از قبل گرفتیم. بچه‌ها بازم سوزن کاملا رفته توی هندونه. ببینید خودتون سوزن تا کجا وارد این هندونه شده. حالا که ما قدرت این دستگاه رو روی هندونه هم دیدیم، به نظر من آیتم بعدی رو میدونی چی باید بیاریم؟ میخوای رو من تست کنی؟ نه دیگه تو رو نیاز داریم برای فیلم برداری، ولی بیا این آیتم رو روی دونه آیفون تست کنیم. آقا این آیفون خرابه. اینجا رو من با لیزرم ساخته بودم و این آیتم بچا کاملا خرابه دیگه، روشنم نمیشه، ولی خب دیسپلیش سالمه، یعنی میتونیم روی دیسپلی این آیفون تست کنیم. خب آرمان به نظرت این دستگاهمون با آیفون چیکار میکنه؟ من میگم تیر میخوره بهش کمونه میکنه. خب واسه همین عینک داریم. منم که اصلا کاپشنم خیلی محکمه، خیلی کلفته، فکر نکنم بلای سرم بیاد، ولی حواست باشه کمونه کرد بهت نخوره. به نظر من که دیسپلی رو میشکونه یا حداقل سوراخش میکنه. البته اگه بزنم بهش چون خیلی سخته. ببین من همش اشتباه میکنم، اینجوری میکنم. اینو میخوام بخورم. آقا در اصل بعد اینجوری باشه، اونجوری بعد فوت میکنم. ببین دقیقاً با آیفون نشونه گرفتم. آقا یه نقطه خیلی کوچولو من انجام میبینم ولی آیفونمون رو متاسفانه نتونست سوراخ کنه. حالا بذار یه تست دیگه انجام بدیم. واقعا با قدرت خیلی زیاد فوت کردم، یعنی در حدی که ببین تیرم برگشت خورد و تیر رو ببین کج شد، یعنی با قدرت خیلی بالا من شلیک کردم. ولی بذار ببینم که آیفون رو چیکار کرد این لامصب. چیزی من نمیبینم، گوشی همچنان سالمه. what the fuck. یه چیزام بهت بگم، الان نشونه گیریم خیلی خوب شد. من فهمیدم که 3 سانت بعد سمت چپو نشونه بگیرم بعد میخوره بعدا. آرمان دوست داری تست کنی؟ برو ببینم نشونه گیری تو بهتره یا من. بیا برو ببینم چیکار می‌کنی. برو شبیه سرخپوستای آمریکا شده. بعد آفریقایی‌ها هم هر روز که هنوز با این سطح شکار میکنن. خورد؟ بزن محکم. به قول تو باید بدیم جلو. آره یه ذره بده جلو که یه سره چیکه میده. میخوای من بزنم؟ بزن. دیدی؟ یه سره داد؟ آره برو. عالی بود. از اون فاصله خدایش خوب زدی. ببین دقیقاً خورد به اینجا. حالا یه چیز بهت بگم، یه نکته. ما این سلاح رو امروز خریدیم. من خودم به شخصه اولین باری بود که توی زندگیم دارم با این سلاح اینجوری شلیک میکنم. نشونه گیریمون به نظر من خیلی خوب بود. آره. دشمنان ببینن. به نظر من اگه مثلا سمی چیزی توش باشه خیلی راحت میتونید مثلا یه حیوانو از فاصله چه میدونم 20 متری 30 متری بزنید. میخوای یه تستم از فاصله دور انجام بدیم؟ آره. ببین من با پام میخوام متر کنم. خب 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. وای 15 متر. انسان در مقابل طبیعت هم اینجوری راه میرفتی. آقا مطمئن نیستم بتونم بزنم. هولی شیت، از این فاصله به این کجا رو زدم باورم نمیشه. مثلا من اگه یک گراز این جلو بود خب نشونه شکمشو میگرفتم بهش میخورد. تقریبا 10 سانت راستش زدم ولی تا اینجا فرو رفت، یعنی اگه به اون گراز میخورد وارد پوستش میشد و اون سم وارد بدنش میشد میمرد دیگه. و یه سوالی، مثلا حیوانو با سم میکشن بعد کبابش میکنن سمه میره ولی اون قسمت گوشیشو میبرن میندازن دور. باز این آرمان حرف زد. و چیو میبرن؟ کباب میکنن رو آتیش سمه میره دیگه. ولی فرض مثلا یارو کباب نکنه اسکول باشه بخوره خودش هم بره. خب اینم از سلاح فوکیبارای ما. همونجوری که بهتون گفتم و همین الان شما هم دیدید این سلاح خیلی خطرناکه. ازتون خواهش میکنم مثل بچگی خیلی از ما توی کوچه خیابون با این سلاح بازی نکنید. یهو دیدید مثلا همین وارد گوش یه نفر شد. اگه وارد گوش یه نفر بشه تو امکان مرگ هم هست، یا اینکه چه میدونم خورد به چشم یه نفر. به نظر من سلاح خیلی خفنیه، من اینو نگرش میدارم و قیمتش هم خیلی خوب بود. قیمتش تقریبا 30 یورو شد. حتما نظرتون رو برام راجع به این سلاح بنویسید. دوستتون دارم، عشق منید و تا ویدیو دیگه بای بای.